رباب عزیزم، اول از همه برای دیر جواب دادن معذرت میخوام. من میدونم که بی صبرانه منتظر نامم بودی. حتی شاید به این فکر کردی که هنوز نامت به دستم رسیده یا نه. هر بار جلوی در به انتظار نشسته باشی که الان ممکنه پستچی نامه منو بیاره و بعد ناامید دوباره برگشتی منو آزار میده. شاید به اینم فکر کرده باشی که نکنه از حرفت ناراحت شده باشه. اینو بدون، من هیچ وقت از حرفت ناامید نمیشم، ناراحتم نمیشم. شاید خیلی منتظر بودی، اما واقعیت اینه که بعد از این همه انتظار شاید با باز کردن این نامه خیلی خوشحال نشده باشی. با خودت بگی که باز یه نامه دیگه فرستاده و نخواسته که رو در رو همو ببینیم. هیچی نمیگه، ابراز علاقه نمیکنه و با نگاه‌های عاشقانه منو نمیبینه. اما چرا به نامه نوشتن ادامه میده؟ همینجوره نه؟ ببین، من حرف دلتو شنیدم و این رابطمون هیچ وقت تموم نمیشه. اما رو در رو دیدنمون خیلی سخته. شاید فکر کنی چه جور مردی هستم. شاید بگی اصلا عرضه ندارم که رو در روت وایسم و عشقمو بهت ابراز کنم. اما راستشو بخوای واقعا الان شرایطشو ندارم. اصلا نمیتونم رو به روت ابراز علاقه کنم. چی شده رباب؟ تو حالت خوبه؟ آره خوبم. چطور؟ این بوی دود از کجا میاد؟ آتیش زدم. چیا؟ خاطرات قدیمی ها. مامان عزیز دلم، مامان، من حالا باید چیکار کنم؟ صبور باش عزیزم. باشه